اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. دوستا امروز 14 جون است. امروز یک د سلسله عطیه خون عالمی روشی گرفته شده در یوم د سید الشهداء اسکاوتس فاوندیشن هم در این سلسله باشکشا خون در رئیه ای تیم سید مهدی که دزمو شیشته از این پرسان منی. سلام آقا جان، خوب هستین؟ بخیرین؟ جان شم جوره خیر و خیریتین؟ خدا و مولا شمور سلامت بیل. آقا جان کم وضاحت کنین چی پروگرام است امروز، در چی سلسله؟ امروز 14 جون از طرف WHO 14 جون را مختص کرده برای ورلد بلد دونر دی. دیگه امروز مثل هر سال وری سید الشهداء ویلفیر سوسایتی بلد ارنجمنت یونیت یک دنا کمپ برگزار کرده برای بلد دونیشن در تعاون RBC که هر سال ما در 14 جون می کارمون این سال پنجم سال دیگه اون کمپ مینگرنین شما کمپ شمار نشان میده که مردم در اومایا بلد دونیشن نیتمون هم مورد. بسیار خوب آقا جانی، کسی که مریض خون در کار داشته باش دایرکت که در شما رابطه کنه یا در RBC نام شما گرفته خون وصول میتونه چیکار کنه؟ سر ما بلد ارنجمنت یونیت ما اگو کسی که خون ضرورت چی موشه پیش از ما مردم رجیسترده بلد گروپ هایش پیش ما لکایی هر کس که خون دکار چی موشه خد از ما رابطه من هم اول کوشش نکی فرش دونر برایش رایی کنی اگر اویلیبل بود. اگر اویلیبل نبود بزونر رایی منی RBC علمی خونی که جمع موشه دا اکاونت از ما دا RBC جمعه دیگه پورا سال ما مردم را قد نمزی یک کمپ خون درو میچلانی که ای RBC آدمی که از ما مورا یا پرچی میدی یا خون منی فوری اون موته منار خون میده و کار از اون انجام میشه. بسیار تشکر آقا جان. برادرها خواهرها مادرها اینی شما شنیدین از زبان سید مهدی آقا، اگر خون ضرورت دارین شما که از نام رابطه میتونین اینا برای شما حتی الوز کوشش مونه که فرش خون برای شما بندوبست کنه. اگر گیر از نو گروپ یا نفر موجود نبود برای شما از RBC میگیره. بازی یک اورنیس است، یک آگاهی مهم است که خون باید داده شونه تا که ضرورتمند افراد ضرورت پوره شونه. یک قطره خون شما یک انسانی زندگی را محفوظ اشته میتونه. برای خون دادن گاهی هم بخیلی نکنین، کمزوری نکنین، همیشه آماده باشین. یک قطره خون شما یک انسانی زندگی را بچاو میتونه، محفوظ میتونه. اینا والنتیر هستند که تیم درو خون داده راییم. خدا اینا را همیشه شاد و آباد بیلن و تمام جوانا را همت عطا کنه تا اونا برای خدمت انسانیت نمیت پیش باشه و پروردگار عالم سید الشهداء اسکاوتس را همت و جذبه امیت را عطا کرده بوره تا اینا خدمت انسانیت را انجام داده بورن. ایتیم آقای گلزاری د پیش مویسته است. از این نام در سلسله کم گپشپ مونی اینا در خدمت انسانیت همیشه پیش است. در قدرتی آفات، در سلسله مریضا، در سلسله غریبا، راشن تقسیم کدو، در هر چیز اینا پیش است. سلام علیکم آقای گلزاری. و علیکم سلام. چی احوال دارین؟ الحمدلله. کم وضاحت مونین که چی پروگرام چی شده رایه؟ بالکل چرن امروز 14 جون پورا دنیا در نام عالمی یومیت خون گرفته میشه. دیگه سلسله زیه که همون کسایی که خون ضرورت داره تلسیمیا والا مریضای دیلیوری کسای برای از اون خون بندوبست شونه و دویم نه پروسس زیه که همون کسایی که خون میده از بلد دونر ده یک میسیج ده یک وایس کال ماین دیگه برای از اون یک اورنیس هم باشه، یک اپریسیشن سرتیفیکیټس هم داده شونه تا که اونا همین سلسله خود جاری بیله و همون مریضایی که ضرورتمند خون است برای از اون همین سلسله برقرار بمونه. خب بزایی وصول شی آسان است آقای گلزاری؟
که اینال یک آدم ضرورت است و مطلب چی پروسیس شما رو بگه کجا درخواست بالکل آسانه از طرف از مو کسه بلد ارنجمنت یونت از مو باقاعده نمبر داره نمبر از او کسه 0346 35 14 411 در این نمبر هر کس که رابطه کنه برای ضرورت خون یا بخواه خون اتیا کنه این نمبر برای ما اویلیبل است دیگه مو کدی کمپ را د تعاون آر بی سی میزنه آر بی سی هم کسته د اسپینی روډ معاملات خونی پورا بلوچستان را تورمونه د اونجا مگو قوماگو دوستا همیشه که خون د کارش باشد بوره د یک تلفن مو کسته ان شاء الله از اونچی برایش خون گرفته از پیشم واضی بعدم میگیره صرف اینه که هر کس که برای خون د آر بی سی موره باید سیمپل مریض خوره و دکتر پرچی را کسته گرفته د اونج بوره اگر پلیتلیټس د کار شه وایټ سیل د کار شه ریډ سیل د کار شه از اونج ان شاء الله مفرهم. بسیار تشکر آقای گلزاری. این بود آقای گلزاری انسانی خدمتگار. یه وقت کاشف ایدری ما نینج موجود است که اینا تازه خون دونیت کرد از این نام کم گپ شپ مونی. سلام علیکم آقای کاشف ایدری، خوب هستین؟ بخیرین؟ حال شما رو دیدم در خون دونیت میکنین ماشاءالله بسیار خوب اقدام است دیگه. در این سلسله برای جوانا برای دیگه مردم چیز پیغام میدین شما که در این سلسله چی خدمات انجام داده میتونه؟ تشکر از شما آقای چنگیزی. بودن خبر هستین که 14 جون عالمی یوم اعتیاد خون است و این یک بسیار خوب میسیج مورابل دی جوانا که خون دونیت کنین تاوان نداره، برای شما فایده داره، تاوان نداره. دمنی دنیا و مریضا است درام تلیسیمیا و دیگه تر مریضا است که اونا هر هفته خون چی تبدیل میشه و خون زندگی از اونا است دیگه. زندگی از اونا موت به حال میده، این صورت به حال میتونی که دمنی زندگی از اونا مایسان دست کنی خون دونیت کنی دیگه. مو جوانا را و تمام را همین پیغام را میدی که خون بیدین، تاوان نداره، نقصان نداره، فایده داره برای شما دیگه. یک از خون شما زندگی آدم بشاو میشه، یک نفر نو زندگی پیدا نه. بسیار تشکر آقای کاشف ایدری. این تیم سخیدات رفیق از ما بسیار گل رفیق ما این شیشته. آقای سخی شما در این سلسله چی میگین؟ جوانا چیکار کنه برای خون اعتیاد خون؟ جوانا دیگه باید کسایی که توان داره باید در خون بجه کسا خون کسا فایده داره برایشی مفاد است نقشش نقصان نیه، مطلب هم ثواب میشه برایشی که برای مریضا کسا خون دیدات خیلی خوب میشه برایشی. تشکر. بسیار تشکر. لحظه دوستای گل، رفیقای گل، خوارا و مادرها، خون هر انسان داده میتونه تا عمری 50-60 سالگی رم داده میتونی، لیکن از او بعد مدت چی کم شما زیاد اشته میتونین 6 ماه بعد بوتل خون بدین، لیکن تا انسان جوان است در هر 3 ماه بعد باید که خون اتیا کنه. وری نظام قدرت است که او خون کمی شی زمین کلی چند هفته واپس پورا میشه. وری بسیار فایده‌مند است. از یک قطره خون شما یک انسانی زندگی بچاوش ده میتونه. اینی والنتیر سید شهدا اسکاوتس است که اینا شب و روز برای انسانیت، برای مردم، برای علاقه، برای بلوچستان، برای پاکستان خدمت انجام داده رایی هستند. در قدرتی آفات ما اینا را پیش دیدم بغیر کدام معاوضه، بغیر کدام تنخواه اینا خدمت انجام میدن. برای غریبا راشن تقسیم کدو، بعض اوقات اینا گوشت تقسیم مونه، بعض اوقات اینا کسته مالی معاونت مونه کد غریبا، بعض اوقات ادویات مردم را اینا پورا مونه دیگه. بسیار خدمات از نه لازوال خدمات است که تمام از آدم هیچ بیان نمیتونه. ما دعاگو هستم که هر جوان از مو مثل از ناوری با مجبور شونه و خدا اونار توفیق بده خدمت انسانیت کنه. ویدیو تو کردین بسیار تشکر. شیر کنین، لایک کنین، چینل سابسکرایب کنین. پروردگار شما سلامت بیاره.